بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. چیز به نام ویو داریم، تب ویو. در تب ویو ما شما این قسمت روز اول براتون گفتم به نام چی میگن؟ نویگیشن پن برش میگه. تعیینش میکنیم باشه نباشه. ارزش خود گفته بودم که خود ما رو معمولا تعیین میکنیم. در اینجا چند دکمه داره. اول خیلی که expand to folder. مثلا برش میگم که اینمی this PC همیشه باز باشه. بازی expand میکنم. میگم هر زمانی که داخل فایل اکسپلورر میشم باید this PC باز باشه، نه که بسته باشه. باز می این فولدرش یه رقم expand شدگی است. اگر نمیخواستیم برش میگم نه. اینا آف میکنیم. حالا اگه ما شما مثلا اینا رو خب دیگه بسته بکنیم، اگر بیایم در اون مورد کلوز باید باشه، نه که بسته شدگی. باز نیست، کلاپسز. چرا رو آف کردیم؟ اما برش بگیم نه، مثلا غیر از فولدر کل فولدر رو با ما شکل expand نشان بده. باز شدگی چیزی که فولدر است. هر زمانی که داخل ازش شویم ملاکی رو بستان بکنین همیشه اینم تو اوپن است. بستایشون که بکنین بازم expand است. اما اگه بیایم بگیم نه اصلا این کار نکنه، باز پس دوباره میریم برش این آف میکنیم. و فولدر لایبرریز قبلا براتون گفته بودم که چیز به نام لایبرریز داره میگران کنه، میتونیم که لایبرری رو میگه نشان بده. اگر نمیخواستین رو پس آف هم میتونین بکنین. در هوم شما در این قسمت رو کار کرده بودیم. یک چیز ما شما به نام ویو پن داریم، پریویو پن و دیتیل پن. این دست راست یک چیز به نام پریویو پن میه. این قسمت ویژگی از چی است؟ مثلا ما شما هر فایلی که انتخاب میکنیم پیش از اینکه فایل باز کنیم برام پریویو داخل فایل نشان میده. فایل باشه، مثلا فیلم باشه، ویدیو باشه، مثلا سی پی پی ببین داخل این فایل ورد است. هنوز رو باز نکرده برام نشون میده محتویات داخلشه. اگر مثلا این رو باز کنم این دوانش چند تا کد است: subtraction, multiplication, division, structure, double، مثلا dedicated, different، مثلا اینی چند تا لغت بده بنش. خب یک چیز دیگه به نام دیتیل پن داریم. دیتیل پن این هر عکس را که ما انتخاب کنیم فقط درباره از با دیتیل معلومات میده. تا مثلا این فایل ورد انتخاب کنم نشان میده که C++ تکست نام فایل است، دیگه مکمل تایتلش، سایزش، به وسیله کدام اکانتی جور شده، یوزر نیم و کل معلومات از این نشان میده، کدام تاریخ جور شده بوده و غیره و غیره. هر فایلی که انتخاب کنیم این عکس چی وقت گرفته شده، به وسیله کی، سایز چقدر است، اینو به نام دیتیل پن میگه. با محض کلیک کردن بالای هر فایل با دیتیل درباره از نمون معلومات میده. ببینید این ویدیویی که ما انتخاب کردیم نامش D8 است، لنتش 28 دقیقه است، سایزش 1.5 GB است، با کدام رزولوشن ریکارد شده، با کدام تاریخ ریکارد شده، با کدام فریم ریت ریکارد شده، کلش دونه دونه نشان میده برای شما. سایز زیای کنا با کدام اندازه باید باشه پریویش. ما فقط این دو دونه رو خوانده بودیم، اسمال، لارج. شارتکتش هم گفته بودیم که کنترل شیفت و 6 و 4 بود. اما ما شما از اینجا میتونیم کار کنیم. اکسترا لارج نشان بده، اسمال، تایل، لارج، میدیم، لیست، کانتنت، دیتیل که با دیتیل مثلا دوارش معلومات میدم. بس میتونیم ما شما انتخاب بکنیم. با دیفالت معمولا این انتخاب میشه تایل، اما باز بعدا نظر به ذوق ما شماست میتونیم رو چی کنیم تغییر بدیمشون. یک چیز به نام سورت داریم. در هر کدوم از ویوی که باشه او فرق نمیکنه، اما سورت ما شما خواسته باشیم اینا رو سورت بکنیم نظر به الف با، میتونیم بیایم از اینجا رو انتخاب بکنیم. مثلا سورت، مثلا درایو سی آمدین، مثلا درایو سی هست، این فایل رو برام میگم سورت کنه. بای نیم مثلا از اف شروع میشه تا به دبلیو را، برعکس اسندینگ دیسندینگ. با سایز میتونیم انتخاب کنیم، با دیت مودیفای، نظر به تاریخ ساختار، نظر به تاریخی که ساخته شده، نظر به عنوان، خلاص هایی رو میتونیم سورت کنیم. اگه خواسته باشیم در بخش چوز کالم ما شما بریم میتونیم نظر به بسیار چیزای دیگه رو سورت کنیم. یعنی فعلا چند چیز اینجا نشان میده. اگه بریم نظر به بسیار موضوعات اضافی میتونیم اینا رو سورت کنیم. سل فون، چیلدرن، بسیار گپایی که قدر اضافه تر یعنی داشته باشه، کلر، یعنی بیس آن هر چیزی که شما خواسته باشین میتونید سورت انجام بدین. بعد از این چیز برام گروپ داریم. میتونیم برای اینا بگیم که اینا رو گروپ بسازه، کاتگورایز بکنه. مثلا کاتگوری A جدا، B جدا، C جدا، فولدری که به شروع میشه A باشه، کاتگوری تو کاتگورایز باشن. باز میایم برای انتخاب میکنیم. مثلا نظر به چی باز کاتگوری ها رو نشان بده. اگر بگیم مثلا نظر به نیم باشه، از A تا به H، مثلا از I تا B سه کاتگوری معمولا رقمی جور میکنه. از Q تا Z مثلا یک کاتگوری درست میکنه. فولدری که بین Q تا Z میاد یک فول کاتگوری است. از I تا P مثلا از A تا به H. باز هم تسنینگ دیسنینگ داره، سرچپه یا سراسر نشانش بده. دیت مودیفای باشه، نظر به تایپ باشه، نظر به هر چیزی که خواستین. مثلا اگه بگیم مثلا نظر به دیت مودیفای، ببینین لاست ویک فولدر ساخته شده، لاست مانت، earlier this year, a long time ago. نظر به بر شما ایده سورت میکنه. باید دیت کرییت انتخاب کنیم. ببینین long time ago, earlier, last month. نظر به مختلف چیزایی رو بر شما چی میکنه؟ گروپ میسازه، گروپ کاتگورایزش میسازه. باید سایز انتخاب کنیم و همون موضوعات مختلف. خب اگه با این انتخاب کنیم میگه نظر به الف با رو سورت کرد. اگر این نمیخواستیم چی رو میگیریم؟ نن. یک چیز دیگه داریم ما شما نام اد کالمز. مثلا بای دیفالت بخش دیتیل دیگه‌اش قدر مهم نیست. در دیتیل که میایم
معلومات اضافه میده، مثل دیت مودیفای، مثل تایپ، مثل سایز. اگر ما خواسته باشیم بگیم بعضی از معلومات‌های دیگر هم مثل دیت کریئتور اضافه کنه، معلومات‌های مثل آتور نویسنده شه، خب واسه باید به پراپرتی بری معلومات برسونی که آتورش کی است. بعضی از معلومات‌ها رو باید برسونی اول. آتورای از ایران نشون میده، کسایی که ساخته کریئت کرده. کالم مثل تکس مثلا، کالمای مثل تایتل عنوانایشان، حالا بریم یک تایتل براشون بریم بدیم. خب در نهایت این کالمای اضافی هم اضافه میشه. اگر این کالم مثلا تو سورت ناشده باشه، که دور باشه، کلان باشه، که یک رقم باشه، بخوایم بگیم نه اینا نظر فیت تو دیتا بساز باشه، میگیم سایز all columns to fit. کلش کوشش میکنه نظر به اون متن محتویاتش رو فیت تو اسکرین بسازه. اون کالمایی که کار نداره میتونیم انتخاب کنیم. حتی بعضی کالمای دیگه هم میتونیم که اضافه بکنیم، چیزای بسیار زیاد داره. کالمای مثلا بگیم نظر به آلبوم، یک کالم حساب آلبوم ارد شود. یک چیز دیگه داریم ما به نام آیتم چک باکسز. ما فعلا یک دونه از سلکت میتونیم این رقمی. همزمان اگه بخوایم سلکت کنیم خب مشکل نداره، یا این رقم سلکتش میکنیم یا کنترل ای را فشار میدم سلکت میشه که در هوم خوانده بدیم در اینجا. اما اگه مثلا ما چک باکس آن میکنیم این رقم پیشوری هر کدوم از یک چک باکس میه، ات انتخابشون آسان تر میشه. کدام مثلا سیف فولدر رو میخوای کپی کنی، مثلا میگی اینی فولدر با اینی فولدر برام کپی کن. یعنی قسمی آسان بود، اما مثلا اگر ما در وسط چند دانه رو انتخاب میکنیم، اگر چکو هم آسان از کنترل گرفته ای کارا میکنیم، اگر این چک باکس هم نداشته باشه کنترل پلاس کلیک. خب اما یک کسی شارت کات نفهمه بسیار عادی ایران میکنه و از وسط انتخاب میکنه که ما تنها این سیف فولدر رو میخوایم کپی بکنیم. اگر چک باکس نباشه کار نمیتونی انتخاب کنی، از انتخاب خارج میشه. فایل نیم اند اکستنشن، اختصارات فایل ها. هر فایل ما شما از خود چی داره؟ یک اکستنشن داره که اکستنشن نمایندگی است که در کدام برنامه او ساخته شده را نشان میده. طور مثال ما شما اگر اینجا یک فایل مثلا ورد داشته باشیم، یا از وردپرس، یا مثلا یک فایل ورد داشته باشیم مایکروسافت ورد، حالا اگر ما میل فرق بین این فایل ها را ببین اردوش یک رقم معلوم میشه. بعضی خود کسی میل بلد نباشه چی میفهمه که کدام از فایل وردپرس کدام از فایل ورد است. دلیل که این فایل ها مثلا در اون سافت ویر خودشان باز میشن اکستنشن فایل است. خب ما فعلا اکستنشن فایل رو هاید کردیم، نشانشون نده، اما اگر آف آن بکنیم دیگه اکستنشن فایل رو هم نشان میده. هر فایل مثلا اکستنشنش فرق میکنه. طور مثال اینی فایل ما شما ببین سکن RTF اکستنشن وردپرس هست، DO6 اکستنشن پروگرام ورد است، XLSX اکستنشن طور مثال اگه ما یک نفر برینیم اکستنشن زیر مثلا چنج کنه، مثلا بسازش PPTX که از پاورپوینت است، دیگه تبدیل میشه به فایل پاورپوینت، دیگه فایل ورد نیست. اگر دربنش محتویاتی هم باشه دیگه دبل کلیک بکنیم به پاورپوینت باز میشه. بعد ما نهایت فایل کامل تغییر دادیم. اگه کسی بگه نه اصلا این فایل پاورپوینت نیست، اشتباه نوشته شده یا هر کاری شده، فایل مثلا XLSX شارتکت اکستنشن پروگرام XLS اوکی میکنم، تبدیل میشه به فایل برنامه اکسل. بعضی ها نمیخواد که این اکستنشن های فایل چینج شون، تغییرات دو بیاد. موضوع چی میکنه؟ اکستنشن ها رو غیر فایل میسازن که کسی می کار انجام دادن نتونه، فقط نام فایل براش نشان بده. بعضی ما شما چیز دیگه داریم اینجا به نام هایدن فایلز. فایل پنهان شده ما شما در کامپیوتر بعضی فایل رو میتونیم پنهان بسازیم، فولدرهای رو میتونیم پنهان بسازیم. اگه خواسته باشیم اونا رو آشکار بسازیم پس دوباره میتونیم از استفاده کنیم. انتخاب میکنیم رقم، پس اگر بگویم هایدن شو، چیزایی که باز هاید شده بر مقطعا آشکار میشه میبینیش، پس که راف کردی پس دوباره پنهان میشه، چیز میشه، هاید میشه. ببینین این فولدری که برنگ خیره یک این کلش هیدن فایلایی بود که بیشتر نشان نمیداد. در هر جا ما هیدن فایلز داریم، فلش تون گوندوز یعنی خب وایرس ها میرقم هاید میباشن، زمانی که آن میکنن وایرس ها رو هم شما میبینین نمیتون. اما اگه آف کنیم سگن چیزایی که هایدنس نشان نمیده، پس اگه هایدن بکنیم سگن دیدی فولدر پس اومد، فولدر هدف ما بود. ما پس انتخاب میکنم، پس از یالا دیر آف میکنم، مطلب از هایدن چی میشه؟ خارج میشه. و یک طریقش دین رو خوانده بودیم که از اینجا این کارا میکردیم. اصلا یک طریقه دیگه هم داره، آپشن هم میتونی بری مثلا این از اینجا مثلا ویو بری شو هایدن فایلز، دو نات شو هایدن فایلز میتونید انتخاب کنین، کاری اینی رو میکنه. اینا رو اگر آفش کنم اون چیزایی که پنهانی از دیگه نشانشون نمیده، خب چون حالا پنهان خارج ساختم دیگه هستم اونجا. یک چیز دیگه ما شما با نام فولدر آپشن داریم. در فولدر آپشن سعی کنین این آپشنش فعلا نمیخوانیم، در بخش کنترل پنل اگر باشید کار میکنیم، جنرالش فقط مربوط به این بخش میشه رو کار میکنیم براتون. در قسمت جنرال اول داریم ما شما اوپن فایل اکسپلورر. زمانی که ما شما داخل فایل اکسپلورر میشیم با دیفالت کرسر ما میگم همیشه در دسک پی سی باشه. هر زمانی که اینجا میرم کرسر ما در دسک پی سی است. اگر اینجا بانمش بازم برم که در دسک پی سی می باشه، بخاطر گروه پیشکی انتخاب کردیم. اگه بگیم نه ما اینو نمیخوایم، ما میخوایم هر زمانی که داخل زی میشیم کرسر ما شما در کویک اکسس باشه، اینی باشه. حالا که ما شما هر وقت داخل زی شیم میبینید که کویک اکسس نشون میده ما شما. دیگه یک چیز دیگه داریم نوشته کرده که open each folder in the same window یا open each folder in its own window. اگر اینی
دومی انتخاب باشه. زمانی که ما سر هر چیز در صفحه کلیک میکنیم، هر صفحه هر فولدر ما من حیث یک صفحه جداگانه باز میشه. کلیک میکنم میگم این رو بر من باز کن، این من حیث یک صفحه جداگانه باز میشه هر کدوم از این. میبینید هر بخشش، هر فولدری که من کلیک میکنم کامل یک صفحه جدا باز میشه، جدا هر کدومش. چون ما گفته بودیم که open each folder in its own window، هر کدومش در اون ویندوی خودش باز شود. اما باش بگم نه کار نکنه، open each folder in the same window، کلش در same window در این ویندو باز شود. حالا که ما شما اینجا بریم مثلا بگم desktop دمیجست، animal and pets دمیجست، کلش در یک صفحه است. ببینید هیچ کدومش در صفحه جدا دیگه باز نشده فولدر. اما پیشتر دیدیم که هر فولدر در صفحه جداگانه باز شد. یک چیزی که اینجا ما شما داریم که هر چیز با سینگل کلیک باز کنیم یا با دبل کلیک. فعلا که دبل کلیک است. فعلا ما بالای هر چیز باید ما دو کلیک بکنیم. این یک کلیک کنم باز نمیشه، باید ما دو بار کلیک بکنم. اگر برش بگیم نه همه چیز یک کلیک شوه، بعضی وقت اگه موضوع مشکل داره دو کلیک صحیح کار نمیده، باز میتونیم بریم برای خود چی انتخاب کنیم؟ سینگل کلیک. مثلا ما بخوایم که دیس پی سی رو باز کنم فقط یک کلیک میکنم، درایو سی رو باز کنم فقط یک کلیک میکنم، دو کلیک نمیکنم. خالی این اندرلاین های ازی گفتم اگر اینی دومیشان باشه، اندرلاین هاش فقط زمانی باید نشان بده که کرسرتون سرش میایه، دیگه‌اش باید نشان نده. این الاف شد. اینی رقم هدف است. کرسر که سرش میایه اندرلاین وقت نشان میده. اما اگر آپشن اولیش انتخاب شده باشه، همیشه اندرلاین نشان میده. اندرلاین میبینه این رقم نشان میده. دیگه اینجا ما شما چی داریم؟ ما شما سعی داخل کویکس که میشیم اینا ریسنت فایلز میگن. ریسنت فایل آیا نشان بده یا نده؟ میتونیم برش بگیم که اصلا هیچ نشانش نده. میتونیم لیستش کلیر هم بکنیم، بگیم نشان بده برای باره بعدی. خب فعلا پاکش کن. اما میگم نه اصلا هیچ نشانش نده، این را آف میکنم. اگر آفش کنیم اوکی کنیم سعی نیاز به این نفت. یکی ریسنت فولدر است، خب یکی نیاز است، این جداست، او جداست، او ریسنت فایل بودن. اگر بخوایم فولدرهایش هم نشان نده، باز میگم شو فریکوئنت ریسنت فولدرز، این را نشان نده. اوکی. حالا سگن فریکوئنت فولدرایی که اینجا چندانه بود، اینیا نیست یا پن است. ریسنت فولدر هم از بین اینجا میبینین فولدر از بین رفت دیگه نشانشان نمیده الا اینکه من پس بیمیاران کنم. اینا رو بار بعدی تا که بادگرد نکنیم نشان نمیده. دفعه دیگه اینا رو اوپن کردم باز پس اینجا چی میشه؟ ارت میشه. اما تو میشه که چی رو آف نمیکنم، فقط میبینم یک کلیر میگفتم خلاص. اگه از این تغییرات بسیار آورده باشه پس فراموش کرده باشه سیتینگ های اصلی چی بود، فقط میتونیم چی کنیم؟ ریستور دیفالت. این پس دمارت اصلیش پس چی میکنم؟ میارم. دیگه آخر بعضی خود یک تاب پیشتر دیدیم با کامپرسیو فولدر آمد. زمانی که ما شما پیکچر هم انتخاب بکنیم، یک تاب دیگه با پیکچر هم میه، یک عکس که انتخاب بکنیم سعی می‌کنیم منم پیکچر تول میه. خود چیز آپشنای خاص نداره. یکی داره روتیت لفت، سعی کنیم به زاویه 90 درجه بر کلیک میکنیم یک عکس بر ما میچرخونه. روتیت رایت به زاویه 90 درجه مو عکس بر ما شما میچرخونه. فعلا خب عکس مشکل نداره. بعضی وقت یگان عکسای رقم گرفتن. که کامرای رقم گرفتن است وقتی اینجا بندازیم می‌بینی که عکس رقمی اومده. باز برای ما شما چی میکنیم؟ عکس رقمی روتیت میکنیم، میچرخونیم. یک چیز دیگه داریم، اونم اسلاید شو. با محض کلیک کردن مثلا عکس ها رو انتخاب میکنید که چقدر عکس ها شامل اسلاید شو ما شود. از اون عکس های انتخاب شده ما شما یک اسلاید شو آغاز میشه، خودش به اساس تایم مشخص خودش عکس ها رو یکی پشت دیگه به نمایش میگیره. نیاز به اینه باشه که ما کلیک کنیم این اسلاید شو رو دانه دانه عکس ها پشت پشت آماده میره. پس دکمه اسکیپ فشار میدیم. و اگه کدام عکس شما دارید دسکتاپ میخواین من حیث بک‌گراند براتون بیاره، برش چی میگن؟ set as desktop background. با ما از کلیک کردن اون عکس بر ما شما در دسکتاپ من حیث بک‌گراند بر ما میاره. خب این خب با عکس بود. اگر یک فیلم انتخاب کنیم، یک ویدیو رو انتخاب کنیم، باز هم کار انجام بدیم. مثلا در دسکتاپ ما شما همین درسایی که ما شما خواندیم ویدیوش کجاست؟ مثلا ویندوز 10. یکی از ویدیوها رو انتخاب کنیم، سعی یک چیز به نام ویدیو تول هم میاد. دیگه هم چیز خاص نیست که پلی داره که رو پلی بکنه. پلی آل که در فولدر چیزی ویدیوهایی که از پشت بیاد. ما می‌خوایم که در پلی لیست دو ویدیو در پلی لیست دیگه. ما می‌خوایم یک ویدیو دیگه هم در پلی لیست اد کنیم که باز از این دو نوبت از او برسه. باز اون ویدیو رو انتخاب می‌کنیم برش میگه اد تو پلی لیست مثلا. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا می‌کنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.